سلام دوستان، الان ساعت بدان پروازه؟ بازی رو باختیم، در سایت شهروند بودیم و باختیم. این واقعا سلامی دوباره خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی. سلام دوستان، الان ساعت 6:10 است. میخوایم بریم سراغ معلم و اینکه از هفته بعدی آقای ابوالفضل اسحاقی یکی از همکاران بنده ماشینشو میاره، چون نوبتی یه هفته من میارم و یه هفته آقای اسحاقی. اینم دانش آموزان عزیز در حال فوتبال بازی کردن و دانش آموزانی که اون گوشه دارن آشغالا رو زنی. ماشاءالله. دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. تازه از مدرسه اومدم، حالا یه نهاری هم داخل رستوران خوردم و میخوام ماشین رو ببرم کارواش، چون واقعا زیادی کثیف شده و بعدش هم اگه بشه به خونه خواهرم برم و حالا اون طلایی که خریدم و بهش بدم. و واقعا این روزا وقتی میرم بیرون باید چهار طرفمو مراقب باشم، چون این روزا خیلی ها بهم زنگ زدن ولی خب گوشه منو کلا از دسترس خارج کردم تا کسی نتونه بهم زنگ بزنه. تا ببینیم چی میشه. با من همراه باشید. هم اومدیم داخل کارواش ماشین رو تمیز کنیم و بعدش انشاءالله بریم حالا اجاره خونه رو هم به حساب صابخونه هم واریز کنیم و بعدش به سمت سردرد حرکت کنیم. ماشین رو تمیز کنم و بعدش بدنه ماشین.
دوستان بریم به سمت سردشت و طلای خواهرم و چه پیشم امانت و تحویلش بدیم. ای خدا سلام علیکم. Annenin de çeşidi ya. Olma. شعبده بازم همه میدونه که نوبر کارم دشمن و همگی دنبال ما هم منم داره میشه دنیا به کامم 24 ساعت روز سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. راستش ابوالفضل بهم زنگ زد، گفت یه مشکلی واسم پیش اومده و به خاطر اون مشکل پاش شکسته و زنگ زده که برم دنبالش ببینم چه مشکلی واسش پیش اومده و یک کمک هم بهش کنم. ابوالفضل منظورم همکارمه، آقای اسحاقی. آقای ابوالفضل که اونجا وایساده و سوارش کنه. Co to było? Yalla. Was ist? Co to? Ateşgaz? Hiç. من کافه بیام چه زنگ زشت. لا عروسی دارن اینا، جشن عروسی ماشین عروس داماده نه فیلم زشت پروازه؟ بگو نداری گیشنیت آقا میزنی شما؟ پنیزنیم شد میگه چه؟ معلمی؟ الو داخل مطب داخل مطب دو نه
اون جتس فایبر کافی نبود و گفته برای فایبر از نوع 2 بیار. رفتن گرفتم خوردم، انشالله چه بهتر میشه. پس اون خونش رسوندم و این که حالا اومدم داخل فست فودی تا یه ساندویچی سفارش بدم. اونها رو نخوردم. اما تو هرچی گفتم قیمت یک ساندویچ داخل ایران، البته داخل این شهر، کمتر از $1. یادم هم رفت اجاره صابخونه رو پرداخت کنم. البته سنچه باید 3 روز ایجا پرداختش کنم، ولی گفتن قبل از این چه حسابام مسئول بشه این کار رو انجام بدم. دوستان تازه یکی از رفیقام که حالا کافه هم داره و شما هم میشناسینش، مرداد بیا اینور. دوستان تازه یکی از رفیقام که کافه داره و شما عزیزانم اونو میشناسید به من زنگ زد و گفت امشب میخوایم یه مسابقه مافیا برگزار کنیم و خوشحال میشیم که تو هم در این مسابقه شرکت کنیم. خاطر همین تصمیم گرفتم واسه این که حالا ذهنمو درگیر مشکلات نکنم برم و داخل مسابقه هم شرکت کنم. امیدوارم که در هر سایدی بیفتم، چه مافیا باشه و چه شهروند، اون ساید برنده بشه. با من هم باشید. متاسفانه بازی رو باختیم، در سایت شهروند بودیم و باختیم. منتظریم که بازی بعدی رو بازی کنیم. امیدوارم که این بازی رو حداقل ببریم. من بازی کنم. آرمی خب دوستان، تازه از بیمارستان مرخص شدم و به خاطر همین نتونستم ویدیوهایی رو که ضبط کردم و داخل کانال آپلود کنم. این واقعا جای بسیار زیبایی و آرام بخشی. هوا هم این چند روز نسبت به قبل خیلی جمع‌تر شده. دوستان حالا آرایشی که میشه میرم پیشش تازه به این پیام داده که گفت یک کار مهمی باید دارم و اگر بیای ممنون میشم. خاطر همین میخوام برم پیشش ببینم چه کاری با من داره. وای سلامی دوباره خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. خدا رو شکر الان حالم بهتره و از اینکه پیام‌های محبت آمیز و دلگرم کننده شما رو خوندم واقعا انرژی مضاعف گرفتم. راستش این مدت اتفاقات زیادی واسه من افتاد که نمیتونم همه اونها رو بازگو کنم و فقط میتونم به برخی از اون موارد اشاره کنم. مثلا حالا یکی از کانال های اشایری که بازدیدهاش به شدت پایین اومده، مثلا حدود 4 الی 5 ماه پیش حدود 100 الی 120 هزار بازی دریافت می‌کرد هر ویدیوش. حالا به یک نفر از رفیقام زنگ زده بود و تا با من صحبت کنه در مورد اینکه من مدیریت اون کانال رو قبول کنم تا بدین وسیله از این طریق بازدیدهاش بیشتر بشه، چون در حال حاضر بازدیدهایی که الان میگیره حدود 20 الی 25 هزار بازدیده و
پیشنهادی که به من داده بود این بود که 30% از درآمد کانال برای تو و 70% درآمد کانال هم برای من و خانواده‌ام باشه. خب من گفتم راستش خودم یک کانال دارم و همونطور هم که میدونی من یک معلمیم و نمیتونم همزمان چند تا کانال رو مدیریت کنم، ولی راضی به پیشنهادتون فکر میکنم و رفتم ویدیوهاش رو نگاه کردم. دیدم ویدیوهایی که این خانواده حالا آپلود کردن منتشر کردن چیزهایی بودن که من کلاً ضد اونها حرف زدم و اگر من پیشنهاد اونها رو قبول میکردم هم با خودم خیانت کردم و هم به شما بینندگان عزیز و واقعا دوست نداشتم همچین اتفاقی بیفته. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. دوست عزیزی نوشته میشه در مورد باورهای اشاعری برای ما توضیح بدی؟ خب من چند باور عجیب اشاعری رو واسه‌تون میگم. مثلا اگر مرغی صدای خروس در بیاره مردم اشاعر اون رو بچگون میخونن و فوراً سر اون مرغ رو میبرن. یا مثلا موقع غروب آفتاب چیزهای سفیدی مثل ماست، مثل پنیر، مثل حالا از این قبیل رو از خونه بیرون نمیبرن مگر اینکه روی اونها رو با پارچه یا چیزی بپوشونن و بعد اونها رو بیرون میبرن. یا اینکه وقتی یک نفر عطسه میکنه باور دارن که یک اتفاق بدی در حال رخ دادن هستش. مثلا اگر من میخوام جایی برم و یک نفر عطسه کنه میگن فعلا صبر کن و جایی نرو و چند دقیقه دیگه برو، چون عطسه نشونه بدشانسی و اینه که یک اتفاق بدی در حال رخ دادن و اینکه اگر دو عطسه پشت سر هم باشه اتفاق خاصی نمیفته. یا اینکه باور دارن خوابهای زن برعکس تعبیر میشه و اتفاق میفته. دوست عزیزی نوشته آیا در این کشور همه باید از یک مذهب باشن؟ خیر، همه میتونن ادیان مختلفی داشته باشن، حالی فقط کسانی که دینشون اسلامه نمیتونن از دین اسلام حالا بگم منصرف بشن و یک دین دیگه ای رو انتخاب کنن. در غیر این صورت مجازات میشن. ولی کسانی که حالا ادیان دیگری مثل مسیحیت یا یهودیت یا هر دینی رو که دارن میتونن در ایران به صورت آزادانه زندگی کنن. سوال پرسیدین موقعی که سد ایجاد بشه خانواده های اون روستا کجا زندگی میکنن و چه اتفاقی برای مردم اون روستا میفته؟ قبلا گفتم دولت بابت زمین ها و خونه های اونها مبلغ بیشتری پرداخت میکنه، حدود چندین برابر، که این باعث میشه بتونن در شهر یا در روستا یک خونه بسیار بهتری خریداری کنن. چرا اشاعره برای امرار معاش چیزی چشم نمی کنن؟ اشاعره واقعی که من حالا در سری کلیپ های قبلی بهتون نشون دادم همیشه در حال رفت و آمد هستن و یک جا
ثابت زندگی نمیکنن. به خاطر همین نمیتونن چیزی کشت کنن، چون باید از زمین های کشاورزی مراقبت بشه. حالا نیاز به نگهداری دارن، آبیاری دارن و غیره. و چون اینها در حال رفت آمد هستن نمیتونن این کار رو انجام بدن. دختر خوب بودن برای تو چه معنایی دارد؟ حالا دختر خوب بودن واسه هر شخصی یک معنای متفاوتی داره. حالا شاید نظر شخصی من این باشه که یک دختر روشن فکری باشه، مثل گذشته فکر نکنه و مطمئن باشم که با وجود اون حالا فرزندانم به خوبی تربیت میشن و میتونن واسه کشورم مفید باشن. آیا برای گرفتن مدرک معلمی خود به دانشگاه رفتید؟ بله، من حدود 4 سال در دانشگاه فرهنگیان که مختص معلمان هستش تحصیل کردم. خب درباره تولد من پرسیدین که چه تولدی در تاریخی به دنیا اومدم به میلادی. همونطور که میدونین تاریخ تقویم در ایران نسبت به سایر کشورها متفاوته و ما از تقویم شمسی استفاده میکنیم به جای میلادی. و اگر داخل اینترنت سرچ کنید میتونید ببینید که تاریخ یا تقویم شمسی نسبت به سایر تقویم ها دقیق تر هستش و کمترین خطا رو داره. و اگر من بخوام تاریخ تولدمو به میلادی حساب کنم دقیقا میشه 3 دی‌ماه 1376. من 24 دسامبر 1997 به دنیا اومدم. به قمری میشه 23 شعبان 1418 هجری قمری و به تاریخ شمسی میشه 3 دی‌ماه 1403. شما در کدام استان هستید؟ استان چهارمحال و بختیار. یک خارجی می تواند در یک شهر اشایری زندگی کند؟ بله میتونه. حالا هر کدوم از شما دوستان عزیز که قصد دارید به ایران بیایید، من میتونم به خوبی از شما دوستان عزیز با هزینه خودم ازتون پذیرایی کنم و این اطمینان رو بهتون بدم که در امنیت کامل به سر میبرید. این دانش آموزان چند سال دارند و چه مقطعی هستند؟ آیا معلمان زن وجود دارد؟ خب دانش آموزان من در کلاس اول درس میخونن و 6 سال سن دارند. در ایران حالا شاید اکثر معلمان زن هستند، مخصوصا در شهرهای بزرگ، ولی در روستاهای دور افتاده همه معلمان حالا مرد هستن به خاطر دشواری راه و اینکه کمتر اذیت بشن خانم ها، اونا در روستاهای بهتر و داخل شهرها تدریس میکنن. آیا شما همیشه کسی هستی که معلمان را هر روز به مدرسه میبرید؟ خب من و آقای اسحاقی ماشین داریم
و قرار شد یک هفته من معلم ها رو برسونم و یک هفته آقای اسحاقی. ولی از اون زد که حالا ماشین اسحاقی دچار خرابی شد و این که متاسفانه پای آقای اسحاقی هم شکست، فعلا مجبورم با ماشین خودم معلمان رو به مدرسه ببرم. آیا کشور شما به شما اجازه می دهد که یک کانال ایجاد کنید یا از آن برای آموزش زبان فارسی به بقیه دنیا استفاده کنید؟ بله. دولت کشور من واقعا از این لحاظ به مردم کشور گیر نمیده و حتی تشویق میکنه که زبان فارسی رو به سایر کشورهای جهان آموزش میده. ولی من واقعا نمیتونم این کار رو انجام بدم، چون آموزش زبان یک کار تخصصی هستش و باید از پایه شروع کنیم و نیاز به یک حالا متخصص زبان هست. در مورد خشونت با زنان اشاعری سوال پرسیدیم. راستش اینگونه نیست. زنان اشاعری در خانواده ها واقعا از احترام زیادی برخوردار هستند. حالا درست است که در بعضی مواقع تبعیض‌هایی وجود دارند، ولی به این معنی نیست که در مورد اونها خشونت رایج باشه. اگر میگویید معلم آینده‌ای ندارد، چرا به تحصیل خود ادامه میدهید؟ میتوانید همینجا متوقف شوید. خب چندین دلیل داره. دلیل اول این که من خودم به معلمی علاقه دارم و دوست ندارم که از معلمی استعفا بدم. دلیل دومیش اینه که باور دارم که حالا اگر چندین معلم مثل من دلسوز باشن و بتونن با بچه ها صمیمانه رفتار کنن و به اونها آموزش درستی بدن، کشور میتونه یک آینده بسیار بهتری داشته باشه. و دلیل سوم هم میتونه این باشه که برای استعفا دادن باید مبلغ پول به دولت بپردازیم به خاطر هزینه‌ای که واسه آموزش ما برای معلم شدن کردن که فکر کنم حدود $10,000 میشه. عمران، میدانی که محمود مدرسه میسازد؟ راستش من شخصی به نام محمود رو نمیشناسم. شاید اگر عکس یا فیلم اون رو ببینم بشناسم، ولی نمیتونم از روی اسم آن شخص رو تشخیص بدم. آیا پلیس در ایران حقوق خوبی میگیرد؟ همه کارمندهای داخل ایران از حقوق بسیار پایین برخوردار هستند و متاسفانه در بین کارمندان قشر معلمی کمترین حقوق رو داره و پلیس شاید بگم حقوق بسیار بالایی هم دریافت نمی‌کنه، ولی نسبت به معلمی حقوقش بیشتری. میخواهم بدانم قیمت یک دستبند طلای 18 ایار به دلار چقدر است؟ در حال حاضر اگر یک دستبند طلای 18 ایار
به وزن 7 گرم رو خریداری کنیم حدود 36 میلیون تومان میشه. در مورد بیکفایتی دولت با شما موافق نیستم. بیش از 2000 تحریم علیه ایران اعمال شده و بیش از 50 سال است که کشور در شرایط سخت اقتصادی به سر میبرد. حرفای شما کاملا درسته و اینکه اینها هم بی تأثیر نیستن، ولی اگر در ایران باشین و بدونین که مسئولین کشور، حالا تعدادی از مسئولین کشور چه اختلاس‌هایی رو انجام دادن، درک میکنین که من چرا این حرفا رو زدم. با اختلاس‌هایی که این افراد انجام دادن واقعا میتونست با پول این اختلاسگران میتونستیم یک کشور بسیار زیباتری بسازیم. اگر اینقدر هوا سرد است چرا به بچه ها مرخصی نمیدن؟ خب معلمان و مدیر مدرسه که در این مدرسه طلایی تدریس میکنیم اختیار نداریم که ما دانش آموزان رو تعطیل کنیم و این دستور باید از شهر کل مرکز استان صادر بشه و اونهایی هم که در مرکز استان هستن و سیستم جمع‌آوری خوبی دارن نمیتونن به خوبی ما رو درک کنن که در چه وضعیتی هستیم. حتی من یک بار با رئیس آموزش پرورش صحبت کردم که همچین اتفاقی افتاده و ما سیستم جمع‌آوری خوبی نداریم و متاسفانه به من توهین کرد و گوشی رو روی من قطع کرد. آیا زنان ایران در هنگام بیرون رفتن نیاز به یک مرد دارند که آنها را همراهی کند؟ خیر، این گونه نیست. هر زنی میتونه به تنهایی بیرون بره و کارهای خودش رو انجام بده. آیا میتوانم به حساب شخصی شما پول واریز کنم تا بتوانید چیزی را که من میخواهم بخرید و به عنوان بسته برای من ارسال کنید؟ خب هر دوست عزیزی که تمایل داشته باشه از ایران کالایی رو خریداری کنه، من میتونم این کار رو بدون هیچ چشم داشتی قبول کنم و فکر کنم اینجوری هم برای شما بهتر باشه، چون در این صورت کالاها ارزان‌تر به دست شما دوستان عزیز میرسه. آیا کره جنوبی را میشناسید؟ خب آره، شاید اولین چیزی که واسه من تداعی میشه بعد از شنیدن نام کره فیلم افسانه جمونگ هستش که فکر کنم ابتدایی بودم که این سریال پخش میشد. حالا و این که در ایران در آسیا یکی از تیم‌های قدرتمند و رقیب اصلی تیم فوتبال ایران هستش و مردمون بسیار حالا زیبا و خنجر می‌دارن، سریال‌های بسیار عالی می‌سازن. من حتی سریال موش رو دیدم که واقعا از دیدنش شوکه شدم. آیا مهریه در ازدواج اهمیت زیادی دارد؟ بله. قبل از عروسی حالا جلسه برگزار میشه که نرخ مهریه تعیین بشه. اگر در اون جلسه توافق صورت نگیره بر سر مهریه،
اون ازدواج به هم میریزه و منتفی میشه. چرا درخواستی با آموزش و پرورش برای درخواست بودجه برای کلاس نمی نویسید؟ هر مدرسه یک سرانه سالانه داره که در سال میتونه فکر کنم نهایتاً تا 10 میلیون تومان برای مدرسه هزینه کنه که واقعا 10 میلیون در حال حاضر فاقد ارزش هستش. و متاسفانه حالا کسانی که مسئول آموزش و پرورش هستن این درک رو ندارن که مبلغ بیشتری رو لحاظ کنن. آیا شما خواننده زیادی دارید؟ در ایران خواننده های بسیار زیادی وجود دارند و جوری که هر روز یک خواننده جدیدی معرفی میشه، ولی من خواننده های قدیمی مثل شادمهر عقیلی، مثل بانو هایده و ابی معین رو دوست دارم، چون واقعا هم صدای دلنشینی دارن و هم از ادبیات غنی و متن‌های بسیار زیبایی استفاده میکنن، ولی در حال حاضر از آهنگ‌های سبک و بدون هیچ معنی استفاده میشه که واقعا اونها رو دوست ندارم. نوشته محبوبیت زیادی که به دست آورده اید و باعث می شود با کانال های دروغین محبوب نباشید را چگونه توضیح می دهید؟ من واقعا راستش این سوال رو متوجه نشدم و ممنون میشم اگر این سوال رو دوباره بپرسید. خب در ایران حالا کودکان استثنایی وجود دارند که از لحاظ ذریع و هوشی نسبت به بقیه حالا ضعیفتر هستند و برای این جور دانش آموزان مدارس اختصاصی تعیین شده و میتونن در اون مدارس تحصیل کنند و درس بخونند. آیا در آینده امیدواری در شهرهای بزرگی مانند تهران و شیراز خانه داشته باشید؟ نه، واقعا دوست ندارم که در شهرهای بزرگ یا داخل همین شهر هم زندگی کنم و بیشتر زندگی روستایی و زندگی عشایری رو دوست دارم. اگر دختر داری دختردار شوی میخوایی اسمش را چه بذاری؟ مسلماً این نمیتونم من واسه به تنهایی واسه دختر یا بچه خودم اسم تعیین کنم و مادر اون بچه هم حتما نقشی در این قضیه داره و باید نظر اون مادرش رو هم بپرسم. اگر در ایران مستعمره سالمندان یا مزاحده وجود دارد؟ بله وجود داره. افراد مسن چگونه زندگی میکنند؟ افراد سالمند اگر واقعا کسی رو نداشته باشن که از اونا مراقبت کنند، دولت با هزینه خودش اونها رو به خانه سالمندان میبره تا از اونا مراقبت بشه.
آیا ایرانی میتواند با شهروند روسیه ازدواج کند؟ بله میتونه، بدون هیچ مشکلی. عمران چرا کامنت ها رو پاک میکنی؟ تو خیلی صادقی، نخوانید و حذف نکنید. خب دوستان، من واقعا پیام های هیچ شخصی رو پاک نمی کنم و فقط چند تا پیام رو پاک کردم که به سایر بینندگان داشتن بی احترامی می کردن و نتونستم تحمل کنم و اونها رو از کانال مسدود کردم و اکثر کامنت هایی هم که پاک میشه توسط خود یوتیوب پاک میشه. بعضی از سوالات رو واقعا من یادداشت کردم، نمیدونم به این سوالات پاسخ دادم یا نه. حالا اگر هر سوالی داشتین خوشحال میشم حالا داخل کامنت ها بنویسید و سعی میکنم حالا در ویدیوهای آینده به اون سوالات پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق و پیروز و طولانی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.